سالی mes amis, j'espère que vous allez bien. امیدوارم که حالتون خوب باشه. توی این ویدیو قراره که 120 کلمه و فعل ضروری برای سطح مبتدی رو در واقع کار بکنیم برای آن. اگر بتونید 120 کلمه رو معنیاش رو بگی، یعنی من اول فارسیش رو میذارم، بعد از یکی دو ثانیه فرانسه‌اش رو میگذارم، ببینید که آیا 120 کلمه رو میتونید بگید و اگر گفتید یعنی شما سطح A1 نیستید، یعنی سطح A1 بالاتر هستید. برای تمام سطوح سعی میکنم که این کلمات ضروری رو بگذارم. شما حتما این 120 کلمه رو باید بلد باشید. خیلی‌هاش مطمئنم بلد هستید ولی بعضی‌هاش ممکنه بلد نباشید. من سعی میکنم که با هر کلمه اگر فرصت باشه یک مثال به صورت شفاهی هم بگم که اکوت شما هم خوب بشه. بریم که کلمه اول داشته باشیم. خیلی و بسیار چجوری میشه تو فرانسه؟ خیلی بسیار میشه بوکو. بوکو. آفرین. حالا یه مثلا من فرانسه رو خیلی دوست دارم. میگم j'aime beaucoup la France. j'aime beaucoup la France. منطقه چی میشه؟ میشه région. la région. اسم و مؤنثه. la région. مثلا شما تو چه منطقه زندگی میکنین؟ dans quelle région habitez-vous؟ یا vous habitez dans quelle région؟ کلمه بعدی رسیدن یه فعله، میشه arriver. مثلا میگه که من همین الان میام، همین الان میرسم. میگم j'arrive tout de suite. j'arrive tout de suite. بودن، فعل بودن. être، این دیگه همتون بلد هستین. être ou ne pas être. voilà la question. بودن یا نبودن مسئله این است. میتونیم این شکلی هم جمله بسازیم. اتاق یا اتاق خواب توی خونه یا آپارتمان، آفرین، میشه شام یا شام ا کوشه. مخفف ما میگیم شام ولی در اصل بگیم شام ا کوشه، یعنی اتاق خواب. مثلا میخوام بگم که تو اتاق خواب من یک تخت بزرگ هست، وجود دارد. میگم il y a un grand lit dans ma chambre یا dans ma chambre à coucher. کلمه بعدی کتاب. le livre. آفرین. اصلا میدونید کلمه لیو اگه مؤنث بشه به معنی یه نیم کیلوه، یعنی 500 گرم، 500 گرم، پس کتاب باید بدونید که مذکر هست. le livre. شما مثلا میخوام بگیم که تو کتابخونه من کتاب‌های زیادی وجود داره. میگم il y a beaucoup de livres dans ma bibliothèque. il y a beaucoup de livres dans ma bibliothèque. آوردن اشیا، نه آدما. آفرین. apporter. مثلا میخوام بگیم که برای من یه لیوان آب بیار. چجوری میگیم؟ apporte-moi un verre d'eau. apporte-moi un verre d'eau. ساختن. مثلا یه خونه ساختن. یه construire. مثلا میگم که برج ایفل توسط یک مهندس فرانسوی ساخته شده. میگیم که la tour Eiffel a été construite par un ingénieur français. La tour Eiffel a été construite par un ingénieur français. شرکت میشه entreprise و مؤنث une entreprise. این فمینن و مسکولن ها بسیار مهم. دیدی که معنی ها فرق میکنه. شما لیو اگر مذکر باشه یعنی کتاب، اگه مؤنث باشه میشه نیم کیلو. حواستون باشه. entreprise مؤنثه. من در یک شرکت بین المللی کار میکنم. Je travaille dans une entreprise internationale. Je travaille dans une entreprise internationale. شکستن یه فعله. کسه. آفرین. کسه. حالا این جمله. کی شیشه رو شکسته؟ میگیم qui a cassé la vitre. qui a cassé la vitre. qui a cassé la vitre. بچه. آفرین دیگه هممون میدونیم enfant. حالا مثال شما بگید وقتی که من بچه بودم میخواستم مثلا اخترشناس بشم، ستاره شناس بشم. میگم quand j'étais enfant je voulais être astronaute. quand j'étais enfant je voulais être astronaute. بستن. fermer. آفرین. fermer. حالا این جمله یادت نره در رو پشت سرت ببندی. چجوری میگیم؟ N'oublie pas de fermer la porte derrière toi. N'oublie pas de fermer la porte
derrière toi. من سعی میکنم مثالا بچه‌ها خیلی در سطح همین A1 و اینا باشه، سعی میکنم خیلی سختش نکنم، ولی خود همین جمله سازی هم برای شما یک محکه. ببینید میتونید جمله ها رو درست بسازید یا نه. قهوه چی میشه؟ لو کافه. آفرین، مذکره لو کافه. البته به رستوران هم ما کافه میگیم، لو کافه، رستوران کوچیک. کافه زمان قدیم ما تو ایران کافه داشتیم، البته الان هم داریم دیگه. حالا شما بگید که مثلا من میخوام بگم که من صبحها قهوه نمیخورم. Je ne prends pas de café le matin. Je ne prends pas de café le matin. اگه جمله منفی باشه باید دو بزنید. Je ne prends pas de café le matin. Le matin یعنی صبح. آمدن یه فعله. venir. آفرین، venir. میتونی بیای خونه من؟ چجوری میگیم؟ Tu peux venir chez moi. Tu peux venir chez moi. وارد شدن، وارد یک جایی میشه، فعله. entrer. آفرین، entrer. حالا شما بگید که مثلا وارد شدن به این مثلا خیابون ممنوعه. چجوری میگیم؟ Il est interdit d'entrer dans cette rue. Il est interdit d'entrer dans cette rue. کلمه بعدیمون کشور هست. کشور pays. Le pays. Le pays یعنی کشور. مثلا میخوایم بگیم که ایران یک کشور آسیایی است. میگیم l'Iran est un pays asiatique. asiatique. l'Iran est un pays asiatique. ایجاد کردن، خلق کردن، درست کردن. آفرین اگه گفتی کره، باریکلا، خیلی سختیه. کره یعنی خلق کردن، ایجاد کردن، درست کردن. مثلا میخوام یه ایمیل برای خودم درست کنم. میگم je veux یا je vais créer un email. Je vais créer un email. Je vais créer un email. کمد لباس. armoire. armoire. une armoire. مؤنثه. من لباسامو میگذارم داخل کمد. جمله به این ساده دیگه نداریم. میگم je range mes vêtements dans l'armoire. je range. range وقتی یه چیزی رو توی کمدی، صندوقی یا کشویی میخواد بگذارید، بهتر از فعل ranger استفاده کنید. je range mes vêtements dans l'armoire. روز، اینا دیگه از حرم من الشمس بکنم دیگه همتون میدونید که میشه jour. اما بگید که ما امروز چه روزی هستیم؟ مثلا شنبه است، یک شنبه است. nous sommes quel jour یا on est quel jour. nous sommes quel jour. انجام دادن. faire faire. آفرین. faire faire انجام دادن. شما بگید که من میتونم این کار رو انجام بدم. میگم که je peux le faire. یا به قول فرانسوی یا je peux le faire. je peux le faire. je peux به جای je peux. le l'apostrophe در واقع ساکن، faire هم که faire. je peux le faire. je peux le faire. من میتونم این کار رو بکنم. یا je peux le faire. je peux le faire. میتونم این کار رو بکنم. پایان. کلمه پایان چی میشه؟ fin. la fin. مؤنثه بچه‌ها. la fin. fin مؤنثه. مثلا میخوام بگم آخر این فیلم، پایان این فیلم غم انگیزه. میگیم چی؟ میگیم la fin de ce film est triste. la fin de ce film est triste. چشم. چشم. چشم چی میشه؟ آفرین. میشه oil. مفردش میشه oil. جمعش میشه آفرین les yeux. oil. چشم در برابر چشم، دست در برابر دست. چجوری میگیم؟ میگیم oil pour oil. main pour main. oil یعنی چشم و یه دونه. آب پاش. میخوایم مثلا گلامون آب بدیم. آها. آب پاش. arrosoir. اونا که گفتم. bravo. arrosoir. arrosoir. مثلا میخوام بگم که یه دونه آب پاش خریدم. نه، میخوام یه آب پاش به زمان حال بگم. میخوام یه آب پاش بخرم برای آب دادن گلها. میگم je vais acheter un arrosoir pour arroser mes plantes. je vais acheter un arrosoir pour arroser mes plantes. arroser به معنی آب دادن هستش. خب پرسیدن، درخواست کردن چی میشه؟ آفرین demander. demander. میتونم یه چیزی از شما بپرسم؟
est-ce que je peux vous demander quelque chose یا je peux vous demander quelque chose je peux vous demander quelque chose ولی هیچ وقت نگه demande une question demande une question ما نداریم خود demande یعنی همون سوال پرسیدن دیگه نیاز نیست کلمه question بگیم بعد دیگه poser une question سفارش دادن مثلا یه کیک می‌خوایم سفارش بدیم commander این فعلا سخت بود امیدوارم که گفته باشید commander ولی برای گروه سطح آن هستش commander سفارش دادن میخواستم یک کیک برای 2 نفر سفارش بدم میگم je voudrais commander un gâteau pour 2 personnes je voudrais commander un gâteau pour 2 personnes پاییز یه فصله پاییز چی میشه اوتون یعنی پاییز خب اگه میخوایم بگیم در پاییز میگیم آن اوتون حالا شما یه مثال بزنید مثلا بگید که توی پاییز برگ درختان به زمین میافتد میگیم en automne les feuilles d'arbres یا les feuilles des arbres tombent par terre en automne les feuilles des arbres tombent par terre میفته زمین خانواده فرین همتون بلدید فامی لا فامی مثلا میخوام بگم که برای من خانواده مهمترین چیزه Pour moi, la famille est la chose la plus importante. Pour moi, la famille est la chose la plus importante. پدر واژه مقدس père le père اصلا پدر روحانی هم باز میگم پدر حواستون باشه تو مسیحیت dans le christianisme به پدر میگیم père le père میخوام بگم که پدر من مثلا 20 سال پیش فوت کرده میگم mon père est décédé il y a 20 ans mon père est décédé il y a 20 ans پیدا کردن trouver پیدا کردن مثلا من یه دونه کار توی یه شرکت پیدا کردم میگم j'ai trouvé un travail dans une entreprise j'ai trouvé un travail dans une entreprise تمام کردن میشه finir میخوام بگم که من کارمو 1 ساعت دیگه تموم میکنم میگم je finis mon travail dans une heure دنبال کردن تعقیب کردن مثلا درسی رو دنبال بکنی یا یک شخصی رو یا کسی رو تو اینستاگرام دانلود بکنی میشه فعل سویو بچه‌ها سویو دنبال کردن ولی با سویو اصطلاحاتی هم داریم مثلا میگم که من یک رژیم غذایی رو دارم دنبال میکنم میگم je suis یعنی دنبال میکنم un régime alimentaire je suis un régime alimentaire دوست ami کوپان و خیلی چیزای دیگه امی یعنی دوست بگیم که تو چند تا دوست داری combien d'amis tu as یا est-ce que tu as combien d'amis est-ce que tu as تو چند تا دوست داری بازی le jeu مذکره le jeu مثلا میخوام بگیم که بچه ها فقط به بازی فکر میکنن میگیم چی؟ میگیم که les enfants pensent seulement au jeu les enfants pensent seulement au jeu به دست آوردن چی میشه؟ به دست آوردن obtenir بچه ها obtenir اگه مدرکی رو دارید به دست میارید فقط فعلش obtenir prendre نگید obtenir مثلا میخوام بگم که 1 سال دیگه فوق لیسانسم رو به دست میارم یعنی میگیرم میگم که j'obtiens mon master dans un an j'obtiens mon master dans un an فعل obtenir دادن چیزی رو به کسی دادن میشه دونه شما میرید توی یک مغازه میگید که به من 1 بطری آب معدنی بدید اینجوری میگیم donnez-moi une bouteille d'eau donnez-moi une bouteille d'eau یعنی دونه رفتن aller به معنی رفتنه مثلا من میگم که هر روز صبح ساعت 8 میرم سر کار je vais au travail toujours à 8 heures du matin je vais au travail toujours à 8 heures
ولی فعل اله رو بچه‌ها چیزی بگم، نمیتونید تنهایی اسم، هیچ وقت من نمیتونم بگم ژوه، بعد بگم کجا میخوام برم. به جای شما از فعل پختیق میتونید استفاده کنید، میتونم میگم ژو پار، یعنی من دارم میرم، میتونید استفاده کنید. ولی اله رو بگی بعد بعدش بگی کجا بگی. خب دولت چی میشه؟ گوورنمان. گوورنمان. مثلا میخوام بگیم که مردم برای دولت فرانسه خیلی مهم هستند. میگیم le peuple est très important pour le gouvernement français. Le peuple est très important pour le gouvernement français. گروه. گروه چی میشه؟ le groupe مذکره. le groupe یعنی گروه. مثلا من عضو یک گروه موسیقی هستم. میگم je suis membre d'un groupe de musique. Je suis membre d'un groupe de musique. ترس. ترس چی میشه بچه ها؟ peur. La peur. peur. La peur. میخوام بگیم نترس. میگیم n'aie pas peur. n'aie pas peur. اداره کردن، مدیریت کردن یک چیزی یا یک جایی میشه diriger. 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 مثلا diriger une entreprise، یک شرکتی را اداره کردن. و کسی که این کار رو میکنه میگیم چی؟ دیرکتور، یعنی مدیر. خانه چی میشه؟ maison. la maison. مثلا میخوام بگم که خونه ما نزدیک ایستگاه متروه. میگم notre maison se trouve مثلا près de la station de métro. notre maison se trouve près de یعنی نزدیکه. de la station de métro. ساعت، وقت میشه heure. une heure. une heure. میخوام بگم که کی باز میکنید؟ یه فروشگاهی رو میگیم کی باز میکنید؟ میگیم که à quelle heure vous ouvrez؟ یا à quelle heure ouvrez-vous monsieur؟ à quelle heure ouvrez-vous؟ زمستان، فصل سرما. hiver. hiver. و اگر من میخوام بگم که من زمستون به تابستون ترجیح میدم، واقعا تابستون خیلی سخته دیگه، الان گرمای 40 درجه تهران هستش. زمستان میشه بچه hiver. میگم که je préfère l'hiver à l'été. je préfère l'hiver à l'été. خود را معرفی کردن میشه سو پرزانته. فعل دو ضمیره است. سو پرزانته. میشه خودتون رو معرفی کنید. pouvez-vous vous présenter s'il vous plaît؟ pouvez-vous vous présenter؟ مسئله. problème. un problème. مشکل شما چیه؟ quel est votre problème؟ quel est votre problème؟ شغل. کلمه زیادی هست برای شغل داریم. یکیش emploi. ولی من میخوام بگم که مثلا من یه کار پاره وقت دارم، میگم j'ai un emploi à mi-temps. j'ai un emploi à mi-temps. mi-temps یعنی پاره وقت. à mi-temps. پریدن. sauter. hey saute n'aie pas peur. hey بپر، نترس. بچه بودیم میگفتن از دیوار بپر. saute et n'aie pas peur. بهار. فصل بهار چی میشه؟ میشه le printemps. و مذکره. le printemps. چی بگیم؟ مثلا میخوام بگم که بهار برای من بهترین فصله. میگم که le printemps pour moi c'est la saison, c'est la meilleure saison. le printemps est la meilleure saison pour moi. این شکلی هم میتونم بگم. le printemps est la meilleure saison pour moi. نوزاد چی میشه بچه‌ها؟ نوزاد بچه‌ای که تازه دنیا اومده میگیم ببه، همون بیبی انگلیسیه. ببه. ببه. مثلا میگم که من یه نوزاد 6 ماهه دارم. میگم j'ai un bébé de 6 mois. j'ai un bébé de 6 mois. تابستون چی میشه؟ گفتم دیگه تابستون میشه اته. تقلب رسوندم قبلش. اته. مثلا میخوام بگم که من نمیتونم تابستون تحمل بکنم به خاطر اینکه هوا خیلی گرمه. چجوری میگم؟ میگم که je ne peux pas supporter l'été parce que یا puisque il fait très chaud. je ne peux pas supporter l'été. supporter یعنی تحمل کردن. parce que یا puisque il fait très chaud. زانو چی میشه؟ یکی از اعضای بدن. le genou.
میخوام بگیم که همه دو تا زانو دارن، همه آدما دو تا زانو دارن. میگیم که tous les gens ont deux genoux. tous les gens ont deux genoux. قلب چی میشه؟ قلب le cœur آفرین le cœur cœur بچه ببینید چه شکل نمیشه le cœur یعنی قلب. میخوام بگیم پا قلب دوم انسانه. چجوری میگیم؟ میگیم le pied c'est le deuxième cœur یا le second cœur de l'être humain. Le pied c'est le deuxième cœur. زمین کره زمین میشه تر یا لاتر لاتر. مثلا میخوام بگیم که توی دنیا روی کره زمین مثلا 5 تا قاره وجود داره مثل اروپا اینا. میگیم il y a یا il existe 5 continents sur la terre. Il existe 5 continents sur la terre. چپ چی میشه؟ چپ آفرین گوش گوش بپیش به چپ tourne à gauche یا tourne à gauche à gauche. جا گذاشتن یه چیزی رو جا میذاریم مثلا خونه یا تو ماشین. مثلا اولا چی میشه؟ میشه لسه لسه. میخوام بگم که کلیدم توی ماشین جا گذاشتم. چجوری میگم؟ میگم j'ai laissé ma clé dans la voiture. j'ai laissé ma clé dans la voiture. زندگی چی میشه؟ زندگی میشه آفرین la vie و مؤنثه la vie. مثلا میگیم که زندگی در یک شهر توریستی خیلی گران است، خیلی پرهزینه است. میگیم la vie est trop chère dans une ville touristique. La vie est trop chère dans une ville touristique. Dans une ville touristique. بازو یا دست؟ بازو رو میگیم le bras. le bras. من بازوم یا دستم درد میکنه. میگم j'ai mal au bras. j'ai mal au bras. بدن چی میشه؟ بدن corps. le corps. le corps. مثلا میگیم برای داشتن یک بدن سالم باید ورزش کرد. Il faut faire du sport pour avoir un corps sain. sain S-A-I-N یعنی سالم. Pour avoir un corps sain, il faut faire du sport. مرد یا انسان میشه homme. هم به معنی مرده در برابر زن و هم به معنی انسان است در برابر animal. خب مثلا میخوام بگم که یه مردی داره میاد که من نمیشناسمش. میگم un homme arrive que je ne connais pas. un homme arrive que je connais pas. که نمیشناسمش. عضو میشه membre. مثلا من عضو تیم بسکتبال محلمون هستم. میگم je suis membre du club de basketball de mon quartier. Je suis membre du club de basketball de mon quartier. پول حل مشکلات. پول argent. آیا میدونستید argent به معنی نقرم هست؟ شاید به خاطر اینکه پولا یه زمانی نقره‌ای بودن نمیدونم. اما به نقرم میگیم argent، به پولم میگیم argent. مثلا میخوام بگیم که پول خوشبختی میاره دیگه، درسته؟ نمیتونیم بگیم نمیاره. قدیما اشتباه میکردن. میگیم که l'argent porte le bonheur. l'argent porte le bonheur یا apporte le bonheur فرق نمیکنه. خب ماه چی میشه؟ مثلا ماه ژوئیه میشه mois. le mois. مثلا ما در ماه ژوئیه هستیم. nous sommes au mois de juillet. nous sommes au mois de juillet. مادر میشه la mère. مادر زیباترین کلمه است، زیباترین واژه است. میگیم la mère c'est le mot le plus beau. la mère c'est le mot le plus beau. کوه چی میشه؟ کوهستان. کوه montagne. la montagne. مثلا من میخوام برم توی کوه دوچرخه سواری کنم. je vais faire du vélo dans la montagne. je vais faire du vélo dans la montagne. بچه اگه جمله رو من یکم سریع میگم بخاطر اینکه واقعا ویدیو طولانی نشه با این شرایطی که تو ایران هست و VPN هایی که قطع و وصل میشن، نمیخوام ویدیو رو طولانی کنم، مجبورم سریع بگم برم. ولی شما میتونید روی پاز بزنید و دونه دونه این جمله ها رو
اگه خواستید یادداشت بکنید اینها. مجبورم یکم سریع بگم دیگه. شب چی میشه؟ شب la nuit. آفرین، مؤنثه la nuit، شب. با le soirش فونه. soir یعنی اول شب یا تقریبا بعد از ظهر اینا، ولی la nuit شب دیگه، یعنی موقع خوابیدنه. la nuit. خب حالا la nuit مثلا میخوام بگم که یه مثال ساده. la nuit اصلا میخوام بگم شب بخیر، میگم bonne nuit. bonne nuit. bonsoir نگید. bonsoir یعنی عصر بخیر، اما bonne nuit شب بخیر یعنی برو بخواب دیگه، خداحافظ. bonne nuit. bonne nuit. یا وقتی که شب فرا میرسه یا وقتی که شب میشه، خب میگم quand la nuit tombe. اونا میگن وقتی شب میفته از آسمون. خب خیلی قشنگه. quand la nuit tombe. la nuit یعنی شب. دفتر چی میشه؟ دفتری که در برابر کتاب که بچه‌ها میبرن مدرسه توش مشق می‌نویسن، میدونستید؟ le carnet. le carnet. تعداد چی میشه بچه‌ها؟ تعداد. تعداد nombre. le nombre. le nombre. مثلا میگیم که تعداد شرکت کنندگان چند تاست یا چیه؟ میگیم quel est le nombre de participants. quel est le nombre de participants. باز کردن چی میشه؟ باز کردن ouvrir. آفرین، ouvrir. ممکنه در رو باز کنید. pouvez-vous ouvrir la porte s'il vous plaît. pouvez-vous ouvrir la porte s'il vous plaît. کلمه بعدی اون شخصه. شخص، آدم. une personne. personne همیشه مؤنثه بچه‌ها. چه از در مورد آقایون داره صحبت می‌کنیم، چه در مورد بهنام داریم صحبت می‌کنیم، چه در مورد سارا و مریم. personne مؤنث همیشه بچه‌ها، کاری باش نداریم. une personne. la personne. مثلا می‌خوام بگم که چه می‌دونم سارا یک آدم به درد بخوریه، میگم که Sarah est une personne serviable. Sarah est une personne serviable. serviable یعنی به درد بخور، خدمت میکنه واسه آدم. مکان، جا. امیدوارم پلاس نگفته باشه. پلاس یعنی مکان نیست. پلاس به معنی میدونه. البته توی مثلا سینما اینا معنی صندلی هم هست. مثلا c'est ma place monsieur. levez-vous. آقا اینجا جای منه. خب اینجا صندلی منه در اصل، یعنی بلند شید. مکان رو بچه‌ها توی انگلیسیشون میگن پلیس. بعضی که انگلیسیشون خوبه فکر میکنن که همونه توی فرانسه. اما توی فرانسه به جای مکان بعد میگیم لیو. لیو یکی از کلمات میگیم لیو هست. لو لیو. مثلا سیگار کشیدن در اماکن، جمعش اماکن عمومی یا مکانهای عمومی ممنوع است. میگیم il est interdit de fumer dans les lieux publics. il est interdit de fumer dans les lieux publics. من هی ساعت نگاه میکنم که یکمی داره زیاد میشه. چاره نیست بچه‌ها، خیلی مهمه. شعر میشه le poème. le poème. من بلدم شعر بگم، میگم je sais dire des poèmes. je sais یعنی بلدم. dire گفتن. je sais dire des poèmes. گفتن. الان گفتم دیگه. چقدر گفتم شد. میشه دیغ بچه‌ها. فعل گروه سوم بی‌قاعده هست. میخوام بگم که من دارم حقیقت رو میگم. میگم je dis la vérité. je dis la vérité. قدرت، توانستن. یعنی اگه فعل باشه توانستن، اگه اسم باشه میشه قدرت، توان. آفرین، pouvoir. اسم باشه میشه le pouvoir. le pouvoir یعنی توان و قدرت. اجازه دادن چی میشه؟ اجازه دادن بچه میشه permettre. permettre. میگیم permettre à quelqu'un de faire quelque chose. مثلا میگه به من اجازه بدید بهتون بگم که، دیدید توی این مکالمه میگم permettez-moi de vous dire que. permettez-moi de vous dire que. اجازه ندادن، حالا رد کردن، قبول نکردن، میشه refuser. refuser یعنی رد کردن. قدیما تو فارسی میگفتن رفوزه شدم، رد شدم، قبول نشدم. منو رفوزه کردن. خب درس نمیخوندم گفتم من رفوزه کردم. مثلا رفوزه بچه میشه اجازه ندادن و رد کردن. حالا شما بگید که مثلا یه جمله سخت بگیم. سفارت با درخواست ویزای من موافقت نکرد یا درخواست منو رد کرد. زمان گذشته است. میگم l'ambassade a refusé ma demande de visa. l'ambassade a refusé ma demande de
ویزا. کشیدن مثل در، دیدی یه سری در فروشگاه یا خونه ها میری کشویه، کشیدن یا پرده رو میکشیم. تیغه، آفرین تیغه. دیدین جلوی یه سری در میگن تیغه، یعنی در هولی نیست بکشید که نشکنه. تیغه برعکسش میشه هول بدید، فشار بدید به جلو. آفرین. میگیم پوسه. پس تیغه یعنی کشیدن، پوسه یعنی هول دادن. در هول بده و وازش بکن. تیغه، پوسه. سوال دیگه همون بلدیم. کسیون، لا کسیون. میتونم یه سوال ازتون بپرسم؟ Je peux vous poser une question. Je peux vous poser une question. Demandez نگید. Je peux vous poser une question. یخچال تو آشپزخونه. Le réfrigérateur. réfrigérateur. بچه قفری یعنی خونکی. ژنراتور مثل ژنراتور. ژنراتور یعنی تولید کننده. در اصل میشه مولد سرما. خب پس réfrigérateur میشه یخچال. مثلا میخوام بگم که ما یخچال بزرگ توی آشپزخونه داریم. Nous avons un grand réfrigérateur dans la cuisine. آشپزخونه میشه cuisine. راست، چپ اگر میشد گوش، راست میشه droite. بپیچید به راست. tournez à droite. کلمه بعدی پذیرایی. منظور از پذیرایی یه پیسیه، یه اتاقیه توی خونه. میگیم salon، le salon. salon، le salon همون سالن پذیرایی. ما میگیم پذیرایی. مثلا میخوام بگم که پذیرایی ما 30 متر مربع است. میگم که notre salon mesure 30 mètres carrés. Notre salon mesure 30 mètres carrés. 30 mètres carrés. mesurer اندازه داشتن. مستاجر میشه لوکاتر. خیلی از دانشجوها فرانسه میرن لوکاترن دیگه، مستاجرن. le locataire. مستاجر. خب مثلا میخوام بگیم که مستاجر بودن سخته. میگیم که c'est difficile d'être locataire یا il est difficile d'être locataire. دویدن. آفرین. کوغیر. مثلا من روزی 5 کیلومتر میتوام. میگم که tous les matins je cours 5 کیلومتر. tous les matins هر روز صبح je cours میدوم 5 کیلومتر. مدرسه چی میشه؟ مدرسه اکول. آیا اینجا مدرسه ابتدایی هست؟ فکر کنید که خونه بخواید اجاره کنید از املاکی میپرسید که آیا اینجا یک به اصطلاح مدرسه ابتدایی هست؟ میگیم est-ce qu'il y a une école primaire ici؟ est-ce qu'il y a une école primaire ici؟ دیدن چی میشه؟ دیدن میشه voir بچه‌ها. regarder نگید. regarder یعنی نگاه کردن، یعنی تماشا کردن. دیدن میشه voir. مثلا میخوام بگیم که باید منتظر شد و دید. il faut attendre et voir. il faut attendre et voir. به نظر رسیدن میشه sembler. میخوام بگم که امروز خسته به نظر میرسی. چی میگم tu sembles fatigué aujourd'hui. tu sembles fatigué aujourd'hui. سریعتر برم. خدمت. service. un service. مثلا میخوام بگم که من در خدمت شما هستم. خیلی راحت. میگم je suis à votre service. je suis à votre service. در خدمتون هستم. و تمام شد. 120 تا کلمه و خیلیش فعل بود و 120 تا جمله که سعی کردم که دیگه ننویسم و اینکه سعی کنید اکوتتون رو تقویت کنید. اگه جمله رو متوجه نشدید تا یادم نرفته این ویدیو نرفت مثلا ویدیو 10-20 اینو حتما تو کامنت ازم بپرسید که بدونم چی بود. خب امیدوارم که بچه‌ها از این 120 تا همش رو گفته باشید هستن. اگه حالا 5-6 تاشو 10 تاشم نگفته باشین اشکالی نداره. یعنی سطحتون از A1 بالاتر، یعنی A1 دیگه نیست، A1 بالاتره و سعی میکنید که برای A2 B1 B2 حتی C1 C2 اگر مشتری داشته باشه حتما ویدیوی درست خواهیم کرد. مرسی که حمایت میکنید مثل همیشه. Merci de liker en fait et de mettre des commentaires sous les vidéos. Je suis toujours à votre service pour les prochaines et pour les meilleures
vidéo sur ma chaîne. Merci et au revoir.